السلام علیکم دوستا، صبح شما بخیر. امیدوارم که یک روزی بسیار خوب را قد خانه خانوار خوش شروع کرده باشین انشاءالله. طبیعه پروردگار عالم بلیشم بارشی خیر کنه انشاءالله. و امروز آخرین قسط امروز سفری ایران و جیل هرات، زندان هرات را بخششم بیان منم که در کویتا رسیدم. البته یک گپ دیگه باز از یاد رفته که امروز که ما در چمن رسیدی در کوشش میکردی که یه شناخته خود ما پیدا کنیم یا مثلا همو دلار را بدلی کنم او غنو لشکر اسپس مو میمد آوازا میداد اینا از کجا تاشده، اینا کی تاشده، مطلب که اینا از کدام جای آمده. مثلا چون که متعصب بین از رو و غو است و این بسیار تعصب غوجه. کس کوشش نکرده که بلدیزی کار کنه. ما وقتی تا که در HDP بودم، عبدالمتین آخونزاده یک غوی همزنج است از بلوچستان، یک آدمی بسیار جدیه، آدمی بسیار فهمیده. ای مرا گفت که حزب خور بگی که بیا بلیمزی کار کنی تا یک 30 سال که کار کنی از مومیتنی که می تعصب را بین از رو و گم کنی. چرا که ریشایزی بسیار عمیقه و خما که او غنو میشنم او غنو مقدر گو بلیم ظلم کده خدستو که میشن تون گنا او غنو بلیم مقدر ظلم کده. از این خاطر او گفت باید که تو رئیس چیرمن پارتی خور بگی. خب ما گفتم دیگه متاسفانه شما خبر دارین که چیرمن پارتی مدقه مزیگه باش نیا دیگه. خلاصه ای بسیار ضروریه که مو سر او غور درک دلجی کنی که شما خود از من انصافی کردین و صالحا کردین و اینال ای بسیار خوب گفه که تمام قوما در تمام دنیا قد پارلیمنت هر کشور در ملاقات منا هزاره جنوساید سرزنا درک دلجی منا حقوق از مو که دیگه سالا بسیار در بیدردی خورده شده. یک سالا که زمینای از مو گرفته شده، یک سالا که دبلیم اسکولای از مو مکاتب از مو بار خودکش حمله ها شده، انتحاری شده و در هر کنج و کمر افغانستان و پاکستان مورا قتلیام کرده. این دوستا اینمی خوب کار پیش گرفته که در خارج درو خد ممبرای پارلیمنت خارج، اعضای پارلمانی کشورهای خارج درو ملاقات کرده، اونا را از این چیز آگاه کرده. خب ما این طرف قصه خودن خو اونجا مرا کرنل امام صاحب تاکید کرده بود که ظاهراً چی او کنسل جنرال هرات بود از طرف پاکستان، از استرایام در هرات سفیر پاکستان بود. نگاه عمر تاکید کرده بود که چونکه گپ در وزارت خارجه رسیده کرنل لطیف فندوال رفیق تو از این چیزا خبر داره، لحظه تو تا که کویتا رفتی در دفتر وزارت خارجه برو اول بیدی که ما کویتا رسیدم. دیگه باقی همون شاو کویتا رسیدم صبح از خواب باشدم که مرا بسیار بد رقم تاو گرفته. قصبت تاو گرفته که ناجوری خوار کدام شه خدا نجات بده. شما خبر دارین خود دوستا دیگه بسیار بد تاو گرفته. در کت بلام شد که گو کار کردم باز نگاه. البته ما دیگه رقم طبیعت هم درو گفتم نه او آدم مرا تاکید کرده گپ در وزارت خارجه خودون مرسنده باید بورم وزارت خارجه را حوال بدم. وزارت خارجه در چوکی جنا روڈ دمو چوکی یا که از گرلز کالج تا موری گولد سیٹی ما از گولد سیٹی بس پیش امنج کی ٹریفک والا استمشا امزنج کی کم تا موری یا قطر تا موری یونائٹڈ بینک کا بلون یونائٹڈ بینک گو دفتر بدک گو دفتر است گو ساختمان است گو بلڈنگ است دا اونجی دفتری وزارت خارجه بودک. اونجی که رفتم باز دیپتی چیف پروتوکول از نار پرسان کردم گو کس اکرم صاحب بود، پنجابی بود. باز گفتم که ما قدزو ملاو شدنیم. باز مرا فوری پیش از او برایی کد بردک سلام کردم. باز گفتم که ما رضا وکیلم که در جیل هرات بند بودم. بیچاره بسیار در خوبی قدمه
دیست داد ایستا شد قدمه خوب بسیار دا خوبی قد از مگم شب شروع کد و زالدیم ششتی بزمان اخلاق قد ازی کدم مزید بی نهایت قارزی هم دا بود غدر قارشم دا بود یک دنا امبوری که قچیگو چیز منچی مشه امبوری تیز کستا مو کٹ پلاس منگی دا خیال منش دا پاکستان عزیز دیست مددک گفتک تو یک خوب بسم الله کو کم ذرا جان تو خوب شنا طبیعت هم خوب شنا کم ذرا اوقات هم خوش شنا کم ذرا درد تو کم شنا تو اینو کٹ پلاس بگر برو د سفارت خانه ایران د موټر ماتور رہیرو د موټر وزارت خارجه گفتین سفارت خانه 4 قدم را بایله گفتمین جی برو سیدنا ایر کنڈیشن یزنار سیدنا کولر یزنار کٹ کو قدم زی پلاس منچی کده مینی موٹر اندخته بیر د وزارت خارجه اینا مقصد کی مو اینا اجازه دیده نازک ده زیاد گفت بسم الله هم زین چی کنم خوبار چی گفت ما از گفت نشدم از گفت ازی خاطر نشدم که از بس کی جان من درد مکد بخیز خودم بدم نمید مزدید کی نمشم کم ذرا قارشم مادک بس اگر زیاد من رفته شایگو کس شفیق کاکڑ صاحب جیلر بود رئیسی زندانی کوئٹہ شفیق کاکڑ صاحب دیر زنگ زد گفت یک نفر است رضا وکیل گفتی مای وقتو قدزی برشو دا بازار هر چقص ایرانی را گیر کردی جیباش تلاشی کو پیسی شقت پاسپورت شی گرفته تاول رضا وکیل کو خود شی بغیر یگو پرسان خود شی ببر دا جیل بندست دا زندان بندست مرا گفتو صبح قدزی بور ما دیگه گفتم تو یک دفعه دیست خدا پیشنه میده یا دیست خدا نبز مرسیل کو مر بسیار قدر تاو گرفته ما امی قیده هیچ کار نمیتونم ای قار شماده گفتم خوان آبادی قصد ناجایز قدستو کدم ما به خدا قسم خورد گفت ما پورستور میگرم هر رنگشون ما پورتور میگرم بس صبحش شنیدم که داشمی مارکیٹی گو دکاندار یک ایرانی زن و شوی را که مجد مارکیٹ هم ده بده از دکان خوب برش ده یک خوب جانانه چپلاق در روی شویش زده بس خاتون چی ما کم بده خاتون چی گفته که چر زدیره ای گفته که مرد ایرانی گو کسیم تر ملمت چپاک زد از دکان خوب برش ما پیش دکان چیستا بدم یکو چیز می حاصلم بخرم از دکان خوب برش مر یک چپاک زد قرار واپس ده دکان خو رفت گفت ما خوب پوریم زوری گرفتم ایره او خدا کجا شکایت کرده بود بس امی اکرم صاحب در وزارت خارجه خبر شده بود دیگه هم بچر بالکل او آدم باعث یک خارجی شکایت کرده بود لیکن اون بچر اکرم کار نگرفت لابتر شاباشی داده بود بس پشتش کتت خوب کار کرد که زده خوب از اینا چی رقم کرد که خب خدا نجات بده ما قوما یا قبر شمور بگم که پاکستان یک کشور است که اگر یک دفعه ده یکو کار چنگاو شد برو تا آخر مرسن نه شما دیدین که حالی مثلا دا افغانستان چنگاو شد تا که شوروی رو بور نکد نیشت و امیر رقم پیشنه دفعه که طالبو قدر جنجال کد چی بمباره آکد چی کار آکد دیدی که بسیار کلو تاوان رسن دیگه که مردم خود خواب میگره دیگه ما اینمی رو گفتنیم که یک دفعه اگر پاکستان لج کرد بس کارای چپ مرا خدا کنار کدام شو باشه چون که این گپ در وزارت خارجه رسید در وزارت خارجه خود من دوست داشتم حکومت هم از حزب از ما بود از پیپلز پارتی بود از حزب بینظیر بود دیگه اکرم صاحب چیکار کرد که تمام ماموریتای پولیس تانه تمام چیزی که تانه در بازار تمام رتوش کرد که هر چقدر ایرانی گیر کردین بس بگیرین دیگه اینا هم برحمی کردن بسیار قدر علی حکومت تفصیل چی نمگم خود مشرم مخورم که چی کارا کرد پاکستان ده حق است که کرد خما ویش اختیار از من نبود دیگه اکرم صاحب را زور داده بود گفتگی تر نکنی اینا هر روز خد پاکستانیان نجایز منه بس اینا بسیار کلو ایرانی را گرفت بیخی قدر ایرانی را گرفت زندان انداخت یک دوست دارم در نام عباس علی قزلباش ای کس وکیل موضوعی از ریزگی خو کلاس فیلو بدی یک دیگه خو بسیار قدر خوش داشتی و بیجی دکان میوه داشت پیشی امام باری پنجابی دم تفریح دم عادی چھٹی
که مشود دیگه باز زیت وقت که بور دکان بابی ما مر بسیار خوش داشت مزاردی بود دیگه مرفتی دکان بابیشی بیچاره تاکه مو مرسی خبر بود که عادی چھٹی از مو کم یا تفریح از مو بسیار وقت کم در فورا خربزه قیلم کرد اردم یا خربزه یا تربوز هندوانه یا کوئی چیز خورده پس میمدی از خان اسکول اردم مو بسیار سالا قدر خوب دوست بودی نگاه عباس خبر نہیں مس کجا ایرانی عباس یہ پروش کا یہ توسطی وہ کس عباس نگاہ زوال حقوق بشر ہم جگہ روزنامہ ہاں اخبارہ ایکشن بیان دت وقت کی حکومت کوئی چیز قصد کرنا نا قانونی چی غیر قانونی دیگه مونه دیگه قصد آقا بشیدیه مطلب هیچ کس هیچ کار نمیتونه یک دنه ملا بود گا گروه پاکستانی قصد قاشلوخ دادد کی ورا در پارلیمنت در بلوچستان وہ کرتا کامیاب شده ووٹ کامیاب شده ورا مطلب کی مونه پاکستان فارم 47 اور در پارلیمنت بلوچستان اور در پارلیمان بلوچستان اور در قومانه دختر شم در پارلیمان بلوچستان عضویت داشته اردوشی MPA بودم خودشی هم دختر شی اشتیاط بنا منده کی یک جایی بود اگر اردوشی واری بود نه یک دفعه خدازو زید کدور از اورو کمرو جول پستک شی بال کت چو پوچ بردول بی برس پورتاو کت تو کنو کارچی ایرپورت بند کت تظاهرات کد احتجاج کت گورنمنت پیشنش هم پیندی نشد نه هیچ کار نشد دیگه وقتی که حکومت خاص تک اراده کدک بس خصوصا اینی کارا که پاکستانی رہے گو کس ملک کو آزار بھی دے نا بس بسیار کلو خراب کت خلاصہ عباس ہم زور شنہ کش تک عباس اڈوال با اینار دا جیل اندا اختنار خلاصہ ما بخدا شرم مخرم کی چی کار کت خدزنا خالی خاتون اور گرفته بود ابدا دنارا دیگه پور مور رازونا بسیار محکم گرفت دیگه ما که توق منم دوستا بسیار دا افسوس بسیار دا تحسف مگم کہ 135 سال شاید زیاد شده کہ تاریخ عبدالرحمن تیر شده ظلمائش تیر شده خندار دیر آود چلزنا کو کلو جایا و رزگان بسیار جایا رزگیر مو قبضہ کدا مور دمین قوا تختہ کدا پسکی رہی کدا مو مردم خبر ندرم کہ اگر مورا اونا بیدار نہ ہونا اگر مورا یہ قتل عام کی افغانستان نہ کنڈ پوش شد و یہ قتل عام کی توسطی انتحاریہ خودکشیاں نہ کابل شد مختلف جایا بلے مشد امام بارے مد مدرسے مو دا ٹیوشن سینٹر مو دا لینگویج سینٹر مو و یہ قتل عام کی مو دا کوئٹہ شدی پیشنا دفعہ 20 سال پورا دا ہر کنج کمر کوئٹہ مور گر کتزت کہ مو یہ عالم بیدار نش دے ما کو بالکل مقصد دمی روزہ امی بیس از خاطر ایران کی دبائی نظمویا مدی روزہ بیسی دو ایرانی روش کدم ما خبر نہیں کہ دا کجابت دا نظر میں تربط کی دا نظر از ما ہمیں ترامات کی دا ایگو چینل داخل ایران بود ایک جوان بچہ خد ایک جوان دختر بیس مکت دختر سر یک پای خسته شد که ما هیچ ضرورت دل مسی خاطر نموزده که این جنگ ازمن نیه جنگ یک ایرانی نیه جنگ حکومت قد حکومت جنگ برای اقتدار جنگ برای تسلط جنگ برای قبضه گیری و یعنی در اصطلاحات فارسی در استعمال میکنه که معنی شما دیگه مو انوزم بس مو هوشیار نموشیم مو ایناله بجائے کہ بحث کرنے بجائے کہ دلیل بگی بولا نہیں تو ایک چیز خوش نہ درے شعر علی بگی ما خوش نہ درم دلیل بگی منطق بگی ما خوش درم ممکن ہے ما اشتباہ کدا شم قناعت پیدا کرم نہ دیگا خالی کافر پادر شمور خوار شمور اور خباز ما گفتم دیگا ہر کس کی دو کرین و نشانیاش گفتم اما از قولم دوست پوچھی رنگا آدم آیا کہ دو کرین دیگه دوستا بس یک سفر دیگه قدی سفید افغانستان کده بودم یک سفر دیگه خود ما خبرنگار ژاپنی رو بردم 65 روز دیگه در افغانستان داشتم قدی سید علی بیشتی که صدر ازارجات خود جور کده بود قد زو ملاقات کدم خلاصه کلو جایا گشتم اگر موقع بود انشاءالله ما تمام رو انشاءالله بلده شم نقل منم خداوند عالم شما رو سلامت بلا و دهی روزایی پرا شوق که دهی روزای
و او رقم موزگیری و رقم موقف که قوم آزاد رو میگرا ای بسیار طرف آزاد طرف بربادی مبرا کس قبول کرده یا نه کنه قومات دور قدو کی جمع کردی چار مشنه اینا که مسجد کنم که نه سینی میں پاو کم چار ای پاو بال چار یا چارنی میں یا پنج یا سه یا غزیده لیکن حقیقت را کس بدلی نمیتونه دو قدو چار مشه قدر کس کی ہر کس کی ہر رنگا عقیدت را مطلب کس بلیش زور نہ درنا لیکن علم باید حقائق تسلیم کرے یعنی گل آپس پشت میں یہ نیش سرخا گلابی یا زردہ وہی کو کس ضد کرنا کہ نہ یک سفید ہے یک نیلی ہے ہونا مشا نا یا بھائی از تمام شما اجازت میں خواہب یہ روزنہ رہنے میں خواہم دور دراز کروں بس دیگه موضوعات انشاءالله باز قبل که تمام خداوند علم شما خیر بده هر کس که داستان و خوش شمده نظمینش درو دوستا یک بلو کباب برکتا برمو کا کیان اینی نایش انتر در صبر انسان اینی جایا رمو فکر نکده هر کس که خوش نمده مازو معذرت میخوایم گوش نکنه سلامت باشین تشکر خدا بیخی شما رو سلامت نگاه کنه خوشحال نگاه کنه انشاءالله